سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما تو این ویدیو میخوایم متروی شهر استانبول در کشور ترکیه رو با تهران در کشور ایران مقایسه کنیم از نظر قیمتی و شکل و ظاهر. پیشنهاد میکنم که تا آخر این ویدیو مثل همیشه همراه ما باشید. برای استفاده از مترو در استانبول میتونید استانبول کارت تهیه کنید که دقیقا همین کارتی که الان دارم بهتون نشون میدمه، بهش میگن استانبول کارت. برای تهیه این کارت باید 70 لیر هزینه کنید که به دلار میشه حدود $2.30 و قیمت هر سفر با مترو در استانبول هم برای هر نفر 15 لیر هستش که باز میشه حدود 50 سنت. یک سری دستگاه هم اینجا دارید میبینید که میتونید هم کارت رو از اینجا تهیه کنید، همین که کارت رو میتونید اینجا بذارید و هر مبلغی که میخواین شارژ کنید رو انجام بدید. با این دستگاه از اینجا پول رو وارد میکنید و کارتتون شارژ میشه.
راجع به قیمت بلیت مترو بگم که قیمت بلیت مترو در تهران 3100 تومنه اگر کارت مترو داشته باشید که به دلار میشه حدود 10 سنت، شاید هم کمتر، و این نسبت به استانبول خیلی هزینه کمتری هستش. 7 خط مترو هم در تهران وجود داره که شما میتونید به راحتی از غرب و شرق و شمال و جنوب هر جا که هستید به جا و مقصدی که میخواین برید. یکی از نکات مثبت مترو تهران نسبت به خیلی از کشورها تمیزیشه که اونم برمیگرده به فرهنگ خوب مردم ایران که باعث میشه با وجود این که جمعیت زیادی هر روز از مترو استفاده میکنن ولی میبینید که خیلی تمیزه. تو مترو تهران بهتون بگم که چند واگن اول و آخر مخصوص خانوم هاست. البته خانوم ها میتونن تو واگن های دیگه همراه مردها سوار بشن و مشکلی نداره، فقط برای راحتیشون چند تا واگن اول و آخر رو به قولی اختصاص دادن به خانوم ها. به من امید میداد های شیرینه گرمی روزهای آتشینه
دوستان عزیزم، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونیم که مثل همیشه از ما ویدیوها حمایت میکنید. امیدواریم که این ویدیو به دردتون خورده باشه. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما در قسمت کامنت ها بدید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتونم باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.